پیام تسلیت رهبر معظم انقلاب اسلامی و اعلام عزای عمومی در پی درگذشت شهادت گونه رئیس جمهور و همراهان گرامی ایشان. حضرت آیت الله خامنه ای در پیامی شهادت حجت الاسلام و المسلمین سید ابراهیم رئیسی رئیس جمهور اسلامی ایران، دکتر امیر عبداللهیان وزیر امور خارجه، حجت الاسلام و المسلمین آل هاشم نماینده ولی فقیه در آذربایجان شرقی، دکتر رحمتی استاندار آذربایجان شرقی و همراهان گرامی ایشان در سانحه هوایی را تسلیت گفتند. متن پیام تسلیت رهبر انقلاب اسلامی به این شرح است: بسم الله الرحمن الرحیم، انا لله و انا الیه راجعون. با اندوه و تأسف فراوان خبر تلخ درگذشت شهادت گونه ی عالم مجاهد رئیس جمهور مردمی و با کفایت و پرتلاش خادم الرضا علیه السلام جناب حجت الاسلام و المسلمین آقای حاج سید ابراهیم رئیسی و همراهان گرامی ایشان رضوان الله علیهم را دریافت کردم. این حادثه ناگوار در اثنای یک تلاش خدمت رسانی اتفاق افتاد. همه مدت مسئولیت این انسان بزرگوار و فداکار چه در دوران کوتاه ریاست جمهوری و چه پیش از آن یک سره به تلاش بیوقفه در خدمت به مردم و به کشور و به اسلام سپری شد. رئیسی عزیز خستگی نمی شناخت. در این حادثه تلخ ملت ایران خدمتگزار صمیمی و مخلص و با ارزشی را از دست داد. برای او صلاح و رضایت مردم که حاکی از رضایت الهی است بر همه چیز ترجیح داشت. از این رو آزردگی هایش از ناسپاسی و طعن برخی بدخواهان مانع تلاش شبان روزیش برای پیشرفت و اصلاح امور نمی شد. در این حادثه سنگین شخصیت‌های برجسته مانند حجت الاسلام آل هاشم امام جمعه محبوب و معتبر تبریز، جناب آقای امیر عبداللهیان وزیر خارجه مجاهد و فعال، جناب آقای مالک رحمتی استاندار انقلابی و متدین آذربایجان شرقی و گروه پروازی و دیگر همراهان نیز به رحمت الهی پیوستند. این جانب 5 روز عزای عمومی اعلام می کنم و به ملت عزیز ایران تسلیت می گویم. جناب آقای مخبر طبق اصل 131 قانون اساسی در مقام مدیریت قوه مجریه قرار می گیرد و موظف است به همراهی رؤسای قوای مقننه و قضاییه ترتیبی دهند که ظرف حداکثر 50 روز رئیس جمهور جدید انتخاب شود. در پایان تسلیت صمیمی خود را به مادر گرامی جناب آقای رئیسی و همسر فاضل و بزرگوار ایشان و دیگر بازماندگان رئیس جمهور و خانواده های محترم همراهان به ویژه والد ماجد جناب آقای آل هاشم معروض می دارم و صبر و تسلای آنان و رحمت الهی برای درگذشتگان را مسئلت می کنم. سید علی خامنه ای 31/2400 سه.